هموطنان، خانواده های شهیدان و زندانیان سیاسی، هواداران و حامیان مجاهدین، سازمان مجاهدین خلق ایران، شکوفه پایداری مردم ایران در برابر شاه و شیخ و امید مجسم تاریخ فردا 56مین سال حیات خود را آغاز می کند. بر همه شما فرخنده و مبارک باد. شاه با ساواک جهنمی و حمایت قدرت‌ها و ابرقدرت‌ها و رویای تمدن بزرگش سرانجام بر اثر قیام مردم ایران برافتاد. شیخ هم با سپاه پاسدارانش با وجود قتل عام و سرکوب ضد بشری و رویای خلافت اسلامیش به دست مردم و مقاومت ایران و به دست ارتش بزرگ آزادی سرنگون می شود. آنچه سرفراز و استوار ایستاده و خواهد ایستاد مقاومت آزادی ستان مردم ایران و در کانون آن سازمان مجاهدین خلق ایران است. به بنیانگذاران کبیر محمد حنیف نژاد، سعید محسن و اصغر بدیزادگان که ابتکار این راهگشایی تاریخی را بر عهده داشتند درود و خوشا مسعود که این سازمان را زیر ضربات منهدم کننده دو دیکتاتوری احیا و شکوفا کرد و در مسیر مبارزه با ارتجاع آخوندی به اوج رسید. از انحراف و اپورتونیسم و شبیخونهای استعماری مسئول نگه داشت و آن را در کانون و محور یک آلترناتیو دموکراتیک قرار داد. همچنین این سازمان را به حد یک ارتش آزادی بخش که در 4مین مؤسس آن هستیم ارتقا داد. وقتی که ما از حنیف تا مسعود از سازمان و ارتش و آلترناتیو صحبت می‌کنیم، این بازی با کلمات نیست. انشانویسی از راه دور نیست. قیمت واقعی را تک تک شما می‌دانید و اون رو سالها آزموده اید و باید نسل به نسل منتقل کنید، چون سازمان و ارتش و آلترناتیو، البته آلترناتیو واقعاً دموکراتیک و میهنی، همون مثلث کمبودهای پایه‌ای هستند که مردم در مبارزاتشون از مشروطه به این طرف به رغم همه جانفشانی‌ها از فقدان اونها رنج برده اند و قیمت بسیار سنگینی دادند. زیرا وقتی سازمان ذی‌صلاح و تشکیلات رهبری کننده وجود نداشته باشد، هیچ تغییر و تحول بنیادی و پایه‌ای در کار نخواهد بود. مردم مانند مشروطه قیام می‌کنند و مشروطه را به سلطنت مطلقه تحمیل می‌کنند، ولی تضمینی ندارد، چون هیچ مبارزه حرفه‌ای و تمام عیاری بدون یک سازمان حرفه‌ای متصور نیست. این
از نخستین درس‌های حنیف به مجاهدین در آن زمان بود. در انقلاب ضد سلطنتی هم جای سازمان رهبری کننده خالی بود. سازمان مجاهدین رو اپورتونیست های چپنما متلاشی کرده بودند. شاه هم بنیانگذاران این سازمان رو اعدام کرده بود. همین امروز هم می‌بینیم که رژیم به 1000 زبان میگوید که صورت مسئله تشکیلات مجاهدین است که باید آن را برای بقای رژیمش از صحنه پاک و محو کرد و سرش را از بدنش جدا کرد. مزدوران رژیم هم در همین خط کار و مسافرکشی می کنند. در مورد ارتش آزادی بخش هم اگر وجود نداشته باشد همان می شود که بر مصدق گذشت. در این صورت نهضت ملی به رغم همه فداکاری ها در برابر کودتای ارتجاعی و استعماری بی‌دفاع باقی میماند و شکست میخورد. در مورد آلترناتیو دموکراتیک و مستقل هم تجربه تاریخی ربودن و به یغما رفتن انقلاب ضد سلطنتی بسیار روشنگر است. مردم ایران 42 سال است که دارند تاوان آن را پس میدهند. بقایای شاه طلبکار جنایت‌های رضاخان و پسرش هم هستند و میگویند مشکل این است که چرا انقلاب کردید و چرا قدر دیکتاتوری وابسته را ندانستید. ما میگوییم انقلاب ضرورت پیشرفت و دیالکتیک تکامل است. مشکل در انقلاب نیست و نبود. مشکل در آلترناتیو بود. مشکل در رهبری انقلاب بود و نه در انقلاب. این نخستین درسی بود که ما از انقلاب ضد سلطنتی گرفتیم و مسعود اون رو بالغ و تئوریزه کرد و راه حل اون رو هم در شورای ملی مقاومت ایران به عنوان تنها جایگزین دموکراتیک و مستقل به مردم ایران ارائه داد. حالا دوباره برمیگردم به درس روز اول از 55 سال پیش در زمان حنیف بنیانگذار، یعنی درس سازمان و تشکیلات. اگر این سازمان می‌خواهد در جامعه انقلاب کند، لاجرم باید خودش تئوری و ایدئولوژی انقلابی داشته باشد. باید مسئولیت و رنج‌های انقلاب علیه شیخ و شاه را به دوش بکشد. بنابراین رزم بی امان با فدای بیکران تاریخچه 55 سال گذشته است. با 7 دریای خون و سلسله‌ای از 7 خانهای رستم، با سختی و صعوبت و مشقت بسیار که همه با آن آشنا هستیم. بله، به راستی عبور از هر یک از آنها، یعنی عبور از هر ضربه و هر توطئه، ظرفیت و توانمندی می‌خواهد و البته هوشیاری و بینش سیاسی و اجتماعی و تاریخی. اینجاست که نیازمند آرمان و ایدئولوژی می‌شویم. و الا این راه را هرگز نمی‌توان طی کرد. همون که امام حسین گفت عقیده و جهاد، چون مجاهد بدون عقیده و آرمان وجود ندارد.
شاه و شیخ و همدستان و همجبهه ها و دنباله های آنها به همین خاطر با ایدئولوژی و آرمان مجاهدین به طرزی دیوانه‌وار خصومت می‌ورزند. شاه گفت شما خرابکار و مارکسیست اسلامی هستید. خمینی گفت شما منافق و التقاطی و بدتر از کافر هستید. در فرهنگ شاه و شیخ و هممسلکان آنها ولو با سبقه های غلیظ چپ نمایانه از نوع سوسیال بورژوازی شما حق ندارید ایدئولوژی و آرمان داشته باشید. شما فقط حق دارید بین شیخ و شاه یا در مدارهای دور و نزدیک جاذبه اونها سیر و سیاحت کنید. مخصوصاً زن مجاهد حق ندارد حتی پوششش را خودش انتخاب کند. شیخ می گفت یا روسری یا توسری و سالها قبل از اون رضاخان می گفت بی روسری یا توسری. در هر حال هر دو منطق تا بن استخوان ارتجاعی و ضد آزادی است، ولی از نظر ما زن باید خودش انتخاب کند، همچنان که مردم باید در انتخاب دین و آیین و عقیده و مرام و مسلک خود آزاد باشند. در مصوبات شورای ملی مقاومت در مورد جدایی دین از دولت آمده است هیچ یک از شهروندان به دلیل اعتقاد یا عدم اعتقاد به یک دین یا مذهب در امر انتخاب شدن، انتخاب کردن، استخدام، تحصیل، قضاوت و دیگر حقوق فردی و اجتماعی مزیت یا محرومیتی نخواهد داشت. همچنان که جمهور مردم ایران اعم از زن و مرد خودشان باید با رأی آزاد و مساوی و مستقیم حاکمیت و نظام جمهوری جدید را انتخاب کنند. همین دلیل حیات 55 ساله سازمان مجاهدین و حیات 40 ساله شورای ملی مقاومت ایران با رنج‌های مردم ایران و با خواست‌های آنان برای آزادی و عدالت و حاکمیت مردم عجین شده است. قیام‌های ایران از دی ماه 96 تا کنون به روشنی نشان می‌دهد که این قیام‌ها صحنه اقبال اجتماعی خط و دیدگاه مجاهدین به ویژه در میان نسل جوان و شورشگر است و در این حال صحنه پیشروی مجاهدین و فعالیت فزاینده کانون‌های شورشی است. همچنان که دکتر هزارخانی گفت در ایران یک انقلاب در حال وقوع است و با هر نظری که داریم باید تا آنجا که میتوانیم به سازمان مجاهدین خلق ایران کمک کنیم که این انقلاب را سریعتر به نتیجه برساند. دکتر هزارخانی که به واقع از برجسته ترین نویسندگان و روشنفکران معاصر ایران است و بیش از 60 سال کار سیاسی و فرهنگی او برای همه شناخته شده است، درباره نقش رهبری مسعود در برابر ارتجاع مذهبی خمینی گفت مسعود تفسیرش از اسلام را در مقابل تفسیر خمینی از اسلام گذاشت و این کار بسیار مهمی بود. البته تحمل زحمات، مشقات و نتایج و پیامدهای آن آسان نبود، اما جنبش مقاومت را
به جنبشی آرمانگرا تبدیل کرد که به لحاظ سیاسی می‌داند چه می‌خواهد و می‌داند چه کار می‌خواهد بکند. به نظر من راز پیشروی مجاهدین در همین است، در اینکه غبار از رخ دین زدوده است. واقعاً چه زیبا، اون هم در چند جمله کوتاه دکتر هزارخوانی همه چیز رو بیان کردند. هموطنان، امروز در ایران فقر و اختناق بیداد می کند. اختلاف طبقاتی هیچگاه به این اندازه عمیق و وحشتناک نبوده است. ماشین سرکوب برای حفظ نظام منحوس ولایت فقیه یک لحظه متوقف نمی شود. قضایه جلادان رگباری از احکام اعدام باز می کند. با این همه جامعه منفعل و بی‌تفاوت نیست و طغیان می کند. شورش و عصیان در سراسر ایران زمین که با خون هزاران هزار شهید مجاهد خلق آبیاری شده جوانه می زند. قطعاً قیام‌ها ادامه خواهند داشت. اشرف با پایداری تاریخیش و با شهیدانش در جای جای ایران در قالب کانون‌های شورشی تکثیر شده و کابوس عملیات کبیر فروغ جاویدان برای سران رژیم هر سال هراس‌انگیزتر می شود. در این کلام ما با یک جامعه انفجاری مواجه هستیم، با شورشگران و قیام آفرینانی که در کمین و آماده خیزش هستند. جوانان نیروی تعیین کننده این قیامند و جوانان شورشگر راه طغیان انرژی عظیم ستم دیدگان را می گشایند. به قیام‌های آبان و دیماه سال 98 نگاه کنید. مردمی که به خیابان‌ها آمدند هیچ ابهامی باقی نگذاشتند که راه حل همه مشکلات خود را در سرنگونی نظام ولایت فقیه می‌دانند و هیچ خواستی از رژیم ندارند جز اینکه سرنگون شود. آنها هیچ نگاهی به گذشته ندارند. آنها به آینده نگاه می‌کنند و شعار می‌دهند مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر. آنها مظاهر حکومت آخوندی را هدف قرار می‌دهند و با تمام وجود این حقیقت را لمس می‌کنند که این رژیم اصلاح ناپذیر است و باید تماماً سرنگون شود و این را هم می‌دانند که آخوندها با زبان خوش دست از سر مردم ایران بر نمی‌دارند. بله، اینها همان خطوط و مرزبندی‌های سیاسی شورای ملی مقاومت است که از سال 60 بر آن پای فشرده است و بیانگر راه و رسم دیرین مجاهدین است که با خون بیش از 100,000 مجاهد خلق شاخص گذاری شده است. رژیم با زندانیان قیام همان کارهایی را می‌کند که از سال 60 با مجاهدین در زندانها و شکنجهگاه‌های مخوفش می‌کرد. شرح شکنجه‌های نوید افکاری و برادرانش و بعد هم حکم 2 بار اعدام و حبس‌های طولانی مدت برای آنها نه فقط مردم ایران بلکه وجدان بشریت معاصر را برانگیخته است. امروز خبر این بود که رژیم جای اونها رو عوض کرده. حرف ما و مردم دنیا این است که
اعدام نکنید، آزادشان کنید. ماه گذشته انتشار عکس یک دختر و پسر خردسال، اون هم در دو طرف تصویر پدر شهیدشون مصطفی صالحی که به تازگی اعدام شده بود، باز هم دلهای دردمند ما و مردم ما رو در سراسر کشور آتش زد. قضاییه خامنه‌ای در هفته اول تیر ماه گذشته حکم اعدام 3 زندانی قیام رو صادر کرد، اما بر اثر کارزار میلیونی اعدام نکنید، رژیم موقتاً مجبور به عقب نشینی شد. پس مجاهدین سربلندند به اینکه راه و رسم مجاهدت و مقاومت در ابعاد میلیونی شکوفا و تکثیر شده است. همزمان از بیروت تا بصره و نجف و کربلا و بغداد رژیم آخوندی به دام افتاده است. جوانان لبنان میگویند کلون، یعنی همگی باید بروند. و جوانان عراق مراکز و مظاهر این رژیم پلید و مزدورانش را به آتش میکشند و فریاد میزنند رژیم ایران باید برود. بله، مجاهدین 56مین سال حیات خود رو در شرایطی آغاز میکنند که رژیم در بنبست و گرداب‌های سیاسی و اقتصادی و بین المللیش دست و پا میزند. خامنه‌ای از کمترین تغییر یا گشایشی در جهت کاهش نارضایتی جامعه عاجز است. تصمیم خامنه‌ای برای گماردن پاسداران جنایت پیشش در رأس دستگاه‌های مختلف از قبیل مجلس اثر قدرت نیست، بلکه اثر ضعف و انقباض، همچنین برای کنترل هرچه بیشتر این دستگاه هاست تا فرو نباشد. ریزخواران رژیم که دیر زمانی در رویای اصلاحات بودند، کابوس سرنگونی می‌بینند. پیروان و مبلغان رژیم که به امید خاموش شدن جنبش اعتراضی بودند، مأیوس و ناامید شدند. زنجیرهای توهماتی مثل نمی شود و نمی توان دیگر فرو ریخته است. ترس جبهه عوض کرده و حالا این آخوندها و پاسداران اون هستند که به خود می لرزند. ارزش‌ها و راه و رسم مجاهدین، به ویژه فداکاری برای سرنگونی رژیم، راهنمای نسل قیام در کف خیابان هاست. همون مردمی که یک باره با قیام در 200 شهر یک اتحاد عمل عالی از خود نشون دادند و همبستگی ملی رو در میدان مبارزه برقرار کردند. بله، قیام‌های این 3 سال تصویر درخشانی از نبردهای قطعی آینده ارائه کرده است. تصویری از نبردهای بنیانکن قیام کنندگان و ارتش بزرگ آزادی. همیهنان، اسباب کار برای برافروختن شعله‌های جنبش و قیام بیش از همیشه آماده است. یعنی شرایط جوشان و انقلابی جامعه و آگاهی مبارزاتی در نسل جوان و همچنین 10 شهر شورشی که بنابر تجربه قیام‌های اخیر مستعد آزاد شدن از چنگال سپاه پاسدارانند
و صدها هزار جوان رزماور در شهرهای مختلف که آماده از خودگذشتگی هستند. همچنین یک سازوکار رهایی بخش یعنی کانونهای شورشی که دیوار اختناق را می شکافد و آتش زنه قیام هاست. آری، رژیم آخوندی بیش از همیشه در محاصره قیام و سرنگونی است. باشد که مجاهدین خلق ایران دست در دست خلق محبوبشان رسالت و تعهد بزرگ تاریخی خود یعنی سرنگونی تمامیت رژیم حاکم و برقراری آزادی و حاکمیت مردم در ایران را به پیروزی برسانند. امروز داستان بنیانگذاری سازمان رنج و فدای مجاهدان از روز اول تا امروز را شنیدید. تلاش‌های بیمانند و بی جایگزین مسعود رو به طور خلاصه بازگو کردیم. صداقت و فدای نسل مجاهدین رو در همه دوران‌ها، در میدان‌های نبرد، در همه آزمایش‌ها و سرفصل‌ها یادآوری کردیم. به انقلاب درونی مجاهدین پرداخته شد، به خصوص با صحبت‌های خواهر عزیزم زهرا. اما راستی همه این تلاش‌ها، فداکاری‌ها، از خودگذشتگی‌ها و جانبازی‌ها برای چه بوده و هست؟ جز برای یک آرمان و هدف والا که همانا آزادی و رهایی مردم ایران از چنگال هر گونه ستم و استبداد و فقر و استثمار است. بنابراین مژده به مردم ایران که امروز تضمین رهایی آنها از چنگال این استبداد دینی و خونریز همین سازمان و همین مقاومت است. سرنگونی و بازگشت اعتماد به مردم ستم زده فقط و فقط از عهده چنین نیروی فداکار و منسجم و آگاه و صادقی برمی آید. به شما ای مردم این نوید را می دهم که اگرچه شما در رنج و سرکوب و شکنجه و اعدام و در تب و تاب بیماری و گرسنگی و فقر هستید، اما از پیشتازان آهنین عزمی یعنی از بهترین فرزندان خودتان برخوردارید که شب و روز ندارند تا آزادی و رهایی و برابری و عدالت و آبادانی و تندرستی را برای شما در سراسر ایران برقرار کنند و سد محکمی باشند در مقابل همه جریان‌های ارتجاعی، بنیادگرا و ضد تاریخ و پیشرفت و تکامل در کل منطقه و جامعه‌ای نو بسازند با معیارهای شایسته انسانی تا مردم ایران جایگاه حقیقی خود را در جهان و به ویژه خاورمیانه پیدا کنند و به آن ببالند. این روز نزدیک است، زیرا مردم ایران سازمان و مقاومت و گنجینه گرانقدری دارند که بیش از 5 دهه است در طوفان تلاطم‌ها و سختی‌ها و رنج‌ها از آرمان آزادی دست نکشیده و از عهده همه موانع و مشکلات بزرگ برآمده است. پس قطعاً این تعهد بزرگ را هم به نتیجه خواهد رساند و برای آن بیش از همیشه حاضر و آماده است.
اجازه بدهید در اینجا به طور خاص در رابطه با سازمان و تشکیلات مجاهدین از همه هواداران و اعضا و مسئولان سازمان در همه سطوح قدردانی کنم. از برادران مجاهدم، نسلی از مردان شوریده بر ایدئولوژی جنسیت و فردیت که در این سالیان این مبارزه سهمگین را آگاهانه انتخاب کرده و به پیش برده اند و الگوهای درخشانی برای نسل جوان و شورشگر ایران در امر برابری هستند. و با قدردانی از خواهرانم در شورای مرکزی که پیشتازان و سمبل‌های شورش و جنگاوری، مسئولیت پذیری و رهایی از قل و زنجیرهای بنده‌ساز هستند. و تقدیر می‌کنم از همه مسئولان اول مجاهدین و همردیفان و معاونان مسئول اول در مقاطع مختلف، از خواهران عزیزم فهیمه، شهرزاد، نسرین، تهمینه، مژگان، صدیقه، زهره، و همچنین از خواهر عزیزم زهرا مریخی که به ویژه بعد از انتقال مجاهدین از عراق به آلبانی با شکیبایی و درایت و توانمندی بسیار امور سازمان را به خصوص در دوران قیام با موفقیت حداکثر هدایت کرده است. مسعود از سالها پیش او را سردار صبر و ظفر توصیف کرد. و درود بر همه مجاهدان آزادی برای سرنگونی رژیم استبداد مذهبی که هرگز توقف نمیپذیرند و از پا نمی نشینند تا روز رهایی مردم ایران از چنگال دین فروشان خوناشام. با تبریک مجدد به همه شما.